تو اینجا من فکر میکردم خدا بده، چون همیشه وقتی سنگ قبل میشستم از بچگی نگاش میکردم میگفتم تو چقدر بدی، چرا تو منو نمیبینی، چرا زندگی منو نجات نمیدی، چرا من یه شب نمیخوابم صبح بلند بشم همه مشکلاتم حل شده باشه، صاحب همه چی شده باشم. فکر میکردم بده، توقع داشتم از خدا و همیشه ازش یه چیزی میخواستم، طلبکار بودم. فکر میکردم هر چیه داده خدا، هر چیه داده مثلا به اروپایی‌ها. خیلی دنیا خدای اونا از خدای ما بهتر، یعنی اون یه جور دیگه نگاه کرده، وی آی پی نگاهشون کرده. وقتی رفتم یه روستاشون دیدم خیلی خجالتم شد، خیلی با دقت با عجیب من دنبال یاد گرفتن بودم، دیدم روستاشون هیچ چیزی نداره. یعنی اونا یکن ما صدیم از لازم داشته، ولی اونا فرقی که داره از یکشون درست استفاده کردن، ما از صدمون نمیفهمیم چی استفاده کنیم. ما نمیفهمیم چی استفاده کنیم، چون نمیفهمیم فکر میکنیم یکی دیگه توقع داریم، از یکی دنبال مقصر میگردیم. دیدم یه خونه معمولی، یه گربه داره، یه اسبی داره، یه چند سگ و چند تا خوک، و یه اتاق برای خودش ساخته، 10-15 تا اتاق برای خارجی‌ها. از سر و سر دنیا اومدن کی به خوکا غذا میدن. آقا دیدم یه پنیری آورده گوشته وسط، کفک زده، همه جاش کفک زده بود بیرون. اره گرفتن میبرن، اینا عکس میگیرن. خب من دیدم یه کار بدی هم ما البته بگم ما تو کشورمون یه رسم بدی داریم، تعارفی. ما مثلا تو خونه‌ای که بزرگ شدم، مادرم اگه بابام کارگر بود، اگه درآمد 4 روز 5 روز بابام می‌خواست یه نهار درست کنه بره مهمون، 2 رقم غذا درست کنه، 7-8 ساعت تو آشپزخونه کار کنه، همه چیز فراهم کنه، یه سفره زیبا برای مسافر برای مهمون پهن کنه، اولش میگفت به بزرگی خودتون کمی کاستیه رو ببخشید. و من اینجور بچه بودم، همیشه از شکستگی حرف زدم. مثلا خارجی‌ها میگفتن ساری لوکال چیز، ساری نو تکنولوژی، ساری رو همیشه میگفتم. و اونجا دیدم قدرت ما خیلی بهتره. اونجا بدنم لرزید، یه لحظه با یه عشق دیگه به خدا نگاه کردم. یعنی همیشه طلبکار بودم، همیشه مقصر او رو میدونستم، همیشه دنبال یه قهرمان بودم. میگفتم چرا قهرمان نمیدی؟ یا حس کردم قهرمان خودمم، من راه اشتباه اومدم، من بد بودم. تقدیر نیست، این تقدیر یه چیز الکیه. دنیا دنیای تغییره. منم که میتونم دنیامو عوض کنم و میرم ایران و طوفان میکنم. و اومدم ایران، نظم اومد، انضباط اومد، برنامه‌ریزی اومد و یه چیز دیگه اومد، عزت نفس اومد. ساری و بدبختی و ضعیفی رفت کنار. اومدم مثلا صبح میدادم گفتم ماجیکال چیز، ماجیکال فارمل، ماجیکال یوگورت، مثلا یه چیز جادوییه، من بهترینم، شما بهترین شب زندگیتونه. و شد و خدمات من ماجیکال شد. یعنی از زمانی که عزت نفس اومد دنیای من عوض شد. My friend, Ali, please, Ali. Happy birthday to you. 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 Thank you. Oh wow. Oh wow, it's such a beautiful gift. Wow, thank you so much. خب من زهرا ورزگرم، متولد سال 78م، 23 سالمه و تقریبا همسن و سال اتفاقی هم که تو زندگی پدر مادرم افتاد. یعنی از بچگی خودم رو یه جورایی نمیدونم چجوری بگم، انگار که وابسته بودم به اتفاقی که تو زندگیمون میفته و همیشه هر وقت بابا میخواد محاسبه کنه ببینه چند سال کار شروع کرده، مثلا از من میپرسه چند سالته و دیگه داستان منم اینجوریه، یه جوری پیوند خوردم به اتفاقی که تو زندگیمون میفته و زندگی بابا و رویاهاش. شاید نه اون اوایل، خب به هر حال شاید هیچ کسی زیر 5 سالگیش رو درست یادش نباشه، ولی بزرگ شدن من همیشه همراه این قضیه بوده که این سختی‌ها و مشکلات رو می‌دیدم. یه اتفاقی که هست اینه که از بیرون همیشه همه تصور میکنن همه چی عالیه. همین هفته پیش ما یه مهمان اسپانیایی داشتیم، خانومی بود که به من اومد منو گرفت تو بغلش
و به هم گفت که من 85 سالمه و تو زندگیم شادترین انسانی که دیدم بابای توه و باید به خودت افتخار کنی. من همیشه افتخار میکنم، ولی گاهی وقتا از بیرون اون انرژی مثبت انقدر زیاده که شاید همه آدما باتریشون فول میشه، شارژ میشه تو همنشینی یا هم صحبتی با بابا یا حالا توی خونه ما، ولی سختی ها و مشکلاتی که پشت پرده از پشت صحنه هست و وقتی درک میکنی یکم این مدل سخت‌تر میشه دیگه. اینجوری نیست که بگی چقدر ساده زندگی خوبه، همه چی عالیه. سختی ها و مشکلات، من یادم زمانی که ما لوله کشی آب نداشتیم خونمون و مثلا مامانم مجبور بود بره سر قنات ظرف بشوره یا لباس بشوره، آب بیاره برای مهمونا، یا تو آشپزخونه کوچیکی که هم باید زندگی میکردیم هم غذا درست میکردیم. این سختی ها، این مشکلات، یه بچه قطعا نمیتونه کمک کنه. من الان میتونم کلی از کارا رو انجام بدم، یه بار از دوش بابا بردارم، ولی یه زمانی نه. این سختی ها، استرسی که وجود داشت، شما یک افرادی از یک کشور دیگه میاد که طبیعتاً استرس زیاده که اینا مریض نشن، یهو نمیدونم سردشون نشه، گرمشون نشه، چایشون خوشمزه باشه، غذاشون نسوزه، ظرفی که جلوشون میذاریم کثیف نباشه، تو روستا باد نیاد، بارون نیاد، یه طوفان، یه رعد و برق کوچیک یه استرس عظیمی به خونه وارد میکرد. ولی قانون ما این بود، حق نداشتیم ناراحتیمون رو نشونه گردشگر بدیم، نه که بترسیم. قانون دلی بود، میتونستیم که اگه قرار خوشحال باشن و با انرژی مثبت برن، من حق ندارم ناراحتیم و خستگیمو بهشون نشون بدم. انرژی منفی برای پشت سره و انرژی مثبت رو باید نشون بده و این قضیه، این چالشه همیشه وجود داشت. ماجیکال گفتم و ماجیکال شد. ببین عزت نفس اومد، خودم رو ضعیف نکردم، گفتم بهترینه و بهترین شد و دنیام خیلی عوض شد و ذره ذره داشت اون خود ادویکیشنی که دادم، آموزشی که دادم، داشتم خانواده‌ام و محیطی که کسی که بهم کار میکرد خوب بود. مثلا خارجی‌ها رو می‌بردم کوچه باقی، آبشاری نشونشون میدادم، کوی نشونشون میدادم، مثلا برمیگشتیم میدیم ضعیفن تو برگشت. بعضی روزا که از یه مسیری میرفتم این مسیر دیگه میادم میدیدم ضعیف نیستن، یه جو فهمیدم تکرار خوب نیست، حتی یه مسیری که میرم به یه مسیر دیگه برگردم. ذره ذره مثلا متوجه شدم که باید چه کار بکنم، عاشق کارم شدم و با خدا دوست شدم. یعنی خدا رو دیگه عاشقش بودم. یعنی یه روزی اومدم خجالت کشیدم، گفتم خدایا تو همه چی به ما دادی، من نمیدونستم. خدا رو باید فقط شکر کرد و از زمانی که خدا رو شکر کردم دنیام عوض شد. دیگه من نمیترسم، چون کرونا که اومد درآمد مولتی میلیاردی رو من از بین برد. تا قبل از کرونا من آدمی بودم که تو خونم فیلم می‌ساختن، تلویزیون اروپا هر مستندی هم 300 تا 500 میلیون یورو من میگرفتم از کشور اروپایی. یعنی واقعا داشتم ارزش افزوده زندگی روستاییمو خوب در می‌آوردم، یه مارکتینگ تبدیل شده بودم و به صفر شد. 10 بار زندگیم خورده زمین. ببین الان فهمیدم وقتی خدا رو دارم، وقتی حال دلم خوبه، همه کار میکنم. من الان دنیام عوض شد. الان بهتون میگم چی شد. همینجوری کار کردم، بزرگتر شدم. رفتم فرانسه، ببینم فرانسه چرا پاریس قد معروفه. خب تو پاریس راز پاریس رو فهمیدم. پاریس داشته موزه‌های خوب. ولی برگشتم من همیشه کپی نمی‌کنم. موزه‌های زندگی خودم، موزه‌ای که استوری خودم چجوری شروع شده، موزه‌های قالیبافی، صنایع دستی، داروی گیاهی روستامون، اینا رو راه انداختم. وقتی موزه‌ها رو راه انداختم، مردم مسخره‌ام می‌کردن، میگفتن حالا خارجی مثلا میاد اینجا گاو و گوسفند و زندگی روستایی رو ببینه، ولی برای موزه‌اش کی نمیاد. الان در حال حاضر موزه من یکی از موزه‌های ثبت شده تو کتاب یونسکو برای ایرانه که خارجی‌ها میان اتوبوس صف میکشن، بلیط میگیرن، فقط میان موزه‌های منو ببینن. یه زندگی سادگی زیستن، یه دانشگاه کوچیک یه ساعته، خودباوری، عزت نفس، پر از انرژی‌های مثبت و حال خوب. یه دنیای خیلی عجیب، دنیای خودم، عشق خودم رو تبدیل به یه موزه کردم. And also we can make dry habitat after rain.
and also that is so good, better for collect all of energy. من وقتی کرونا اومد کنسل شد تمام تورام، تمام فیلم‌های اروپایی کنسل شد. باید چیکار کنم؟ من باید چیکار کنم؟ حتی یه جا بهتون نگفتم، یه زمانی خوب کار کردم، تو زمانی که میفهمیدم از کی باید پنیر بخرم، از کی دوغ بخرم، از کی روغن خوب بخرم. ولی یه زمانی توی اتفاق بدی تو روستاها افتاد، مخصوصا تو روستای ما. یه پول بزرگی بی هدف وارد روستاها شد. یه چیزی به نام طرح احادی اومد. روستایمون که خاکی بود و اسفالت کرد، جدول کشید، ستون زدن، لامپ گذاشتن و فانوسا از روستا رفت. درای چوبی رفت کنار، گاوا رفت کنار، مردم ماشین خریدن، در آهنی خریدن. دیگه منی که میترسیدم کتک بخورم، اگه خونه روغن نخرم برم دفعه دیگه اون خونه روغن بخرم، روغن گیرم نیومد، تخم مرغ گیرم نیومد، دیگه ماسک گیر نیومد، وجداناً خیلی چیا محلی دیگه گیر نیومد. نمیفهمیدم چرا اتفاق افتاد. مردم روستا ثروتمند شده بودن، تفکرشون عوض، پولی بی آموزش دادن دست روستایی‌ها، تولید تو روستا از بین رفت و اینجا بزرگترین تغییر زندگیمو دادم. خودم گاو خریدم، طویله دست کردم، فهمیدم زمین میخواد، زمین کشاورزی را انداختم، گوسفند خریدم، زنبور خریدم. مثلا یواشاش یا نفهمیدم 2 سال بعد از این اتفاق دیدم تهران دارن مدال بهترین کشاورز روستایی رو بهم میدن. من که وقتی تو ده بودم بعضی روزا که خانمم تو مغازه میسود میرفتم یه کاری اضافی کنم که یه پولی بیشتر بیار تو زندگیم، 1000 تا بیشتر بیا، میرفتم برای مردم کار میکردم، کارگری. هیچ کس تو ده قیچی دستم نمیداد، بیل نمیداد، میگفتن این حماله، گاری کود فقط بهم میدادن، یا بار کنم یا ببرم. من که یه بچه شهری بودم فقط حمالی میتونستم بکنم، تبدیل به بهترین کشاورز داشتم میشدم. یا خونم شد جاذبه، یا صاحب مزرعه شدم. الان دیگه مردم رو ده میبدن از من شیر و ماست میخریدن، در خونه من صفایی میسن تو شیر گاو بخرم. دنیا عوض شد و من لذت بردم از شغلی که دارم. اولا میخواستم کار برای پول بود میکردم، بخاطر خارجی خوششون بیاد گاوداری میکردم، یا خودم لذت بردم. دیدم چه عشقی از کشاورز بودن، از تولید چقدر لذت داره. آدم گرجش خودش تولید درست کنه، تخم مرغ شد. و اینجا بزرگترین تغییر زندگی من بود. بعد شدم یک که تو کتابا ثبت شدم به عنوان یک کشاورز نمونه و روستایی نمونه ایران. یعنی کتابای بین‌المللی میگفتن اگه شما بخواید تو ایران یه رعیت ببینید، کشاورز نمونه، یه دهاتی ببینید، عباس وزگه تو شمال فارس برید ببینید. یعنی دنیای من شد یه دنیایی که عاشقش بودم و مارکتینگ جهانی شد برای خارج از ایران. از یکی گاوم شد 8 تا، گوسفند مثلا 2 تا 3 تا تبدیل شد مثلا 50 60 تا، کندو مثلا از یکی شد 50 تا، زمین خونم از مثلا 300 متر تبدیل شد مثلا به 20 هکتار. یه خونه 20 هکتار، یعنی خونه‌ای که وارد میشی و همه چی توش می‌بینی و ذره ذره تغییر کرد. تا اینکه مثلا کرونا اومد و درآمدام دست دادم. خب من بعد چیکار میکردم؟ ولی یه زمان گفتم خدایا من بازار خارجی دست دادم، میتونم درسته لبنیاتم داخل رستوران فروش نمیره، میتونم مشتری مردمی پیدا کنم. اومدم رفتم مثلا 2 تا از راننده تاکسی‌ها که خیلی نفوذ دارن و دعوت کردم دستگاه شیردوشی، گفتم نگاه دستگاه تمیزی دارم، شیرگاه به خوبی دارم، در من آمد که شیر رایگان دادم به 3-4 نفر. یه هفته نشد یخچالام دیگه بگم تو زمان کرونا 10-20 روز تمام یخچالام شده بود پر از پنیر. از بس که درست میکردم پنیر روغن کره جا نداشتم دیگه، فریزر جا نداشت. یه هفته نشد که در خونم صف کشیدن برای محصولات ارگانیک، گرونتر بود میخریدن، یخچالام داشت خالی میشد. یعنی اون درآمدش اون نبود ولی نذاشتم برشکست بشم، چون کرونا خیلی از آدمایی مثل من هتلدارا رو برشکست کرد. ما جنگیدیم، ما تغییر دادیم، ما اومدیم تورای دانش آموزی رو قبول کردیم، اردو قبول کردیم. میدونی چه اتفاقی افتاد؟ یه کارهای دیگه جاگزین کردیم. ما اومدیم صرفه جویی کردیم. مثلا توسعه ها رو کلا توسعه‌مون رو تعطیل کردیم. من آدمی بودم که همیشه اینجا رو نمیدیدم، اینجا رو میدیدم، همیشه در حال توسعه بودم. تمام توسعه رو تعطیل کردیم. ماشینای گرون قیمت، ماشینی فوق العاده گرون قیمت بره کنار، جاش مزد و کابین بیاد، جاش پژو پارس خریدیم، گفتیم با ماشین ایرانی سوار میشیم.
حتی ماشین عوض کردیم، حتی خرید بچه‌هام که میرفتن فروشگاه هر چی می‌خواستن کمتر. یعنی با اردن هزینه کمتر، چند تا از کارگرها دیگه مجبور شدیم بگیم آقا برید دنبال کار خودتون، خودمون کار کنیم و تلاش خودمون رو بیشتر کردیم. یعنی تلاش وقت کار خودمون رو بیشتر کردیم، هزینه ها رو آوردیم پایین و زندگی و امپراتوری خودم از برشکستگی نجات دادم و خیلی قشنگ نجات دادم.